همه ما این روزها در خانه، خیابون، تاکسی، دانشگاه، اداره یا حتی سبزی فروشی سر کوچمون با گزاره‌هایی درباره جمعیت ایران و لزوم افزایش کاهش آن روبرویم. اکثر این گزاره‌ها به مسائل اقتصادی اشاره دارند، از نکاتی مثل گرونی مسکن، بیکاری و سخت شدن ازدواج‌ها گرفته تا مسائلی مثل سالمندی جمعیت و سنگین شدن بار تامین اجتماعی. توی این برنامه می‌خوایم نگاهی به تأثیرات مختلف جمعیت بر توسعه و رشد اقتصادی بندازیم. قبل از اشاره به نظرات مختلف، باید ببینیم جمعیت دقیقاً روی چه مؤلفه‌های اقتصادی اثر می‌ذاره. مسلماً ابتدایی‌ترین و شاید مستقیم‌ترین تأثیر جمعیت بر تعداد نیروی انسانی و نیروی کار موجود در جامعه است. به این صورت که تعداد بالای جمعیت یعنی تعداد بیشتر نیروی کار فعال، اما در صورتی که کشور فقیر و سرمایه و زمین کمیاب باشه، افزایش نیروی انسانی باعث افزایش نرخ بیکاری میشه. از طرف دیگه با توجه به یه دونه بودن زمین، باید هوای محیط زیست هم داشت. توسعه پایدار جمعیت کنونی یعنی توسعه‌ای که به زندگی آیندگان آسیب نزنه. با همین استدلال، استخراج رابطه مناسب بین جمعیت و چگونگی مصرف منابع ضروری مثل زمین و مواد غذایی و مواد معدنی و مواد انرژیزا هدف عمده اقتصاددانا و برنامه‌ریزاست. زیرا اگر این منابع تجدیدپذیر و قابل افزایش نباشند، مسلماً افزایش جمعیت سهم سرانه افراد را از این منابع کم می‌کنه. البته نمی‌تونیم از اثرات مثبت توسعه اقتصادی بر رشد جمعیت با از بین بردن عوامل بیماریزا که موجب کاهش مرگ و میر و در نتیجه افزایش طول عمر انسان‌ها میشه چشم‌پوشی کرد. قبل از اینکه ببینیم اقتصاددانان نظرشون درباره این موضوع چیه، بیایید با هم ببینیم اصلا این مشکل از کجا شروع شد. اصلا چی شد که دوباره مسئله جمعیت به مسئله روز ما ایرانی‌ها تبدیل شد؟ مشکل از اونجایی شروع شد که به هزار و یک دلیل سطح باروری خانواده‌های ایرانی بعد از دهه 60 پایین اومد. البته خود جمعیت شناسا از واژه سقوط برای توصیف این روند کاهشی استفاده می‌کنن. یعنی وضعیت ازدواج و فرزندآوری دهه 60 اونقدر افتضاح بوده که در صورت ادامه روند کنونی کشور در آینده نزدیک با بحران سالمندی جمعیت و حتی کاهش جمعیت روبرو میشه. این مسئله مسئولان و متخصصان کشور رو مجاب کرد تا به فکر سیاست‌های افزایشی جمعیت باشه. اقتصاددان‌ها در صورت ادامه این روند معضلات اقتصادی مثل کاهش نیروی مولد جامعه و در نتیجه سنگین شدن بار تامین اجتماعی انبوه سالمندان آینده که باید توسط تعداد کمتری از نیروهای جوان جبران بشه رو پیش بینی می‌کنه. البته سالمندی جمعیت تاثیر مستقیمی روی تغییر الگوی مصرف هم داره. جمعیت سالمند به علت تغییر ذائقه‌اش مصرف محتاطانه تری داره و دست و دلبازی جوان‌ها رو نداره که این اصلا خبر خوبی برای بازار نیست. در نتیجه این تغییر بازار با سیر نزولی و کاهنده تقاضا مواجه میشه. ناگفته نمونه که یکی از عوامل مؤثر در ایجاد بحران اقتصادی قرن اخیر در آمریکا و اروپا همین سیر نزولی تقاضای بازار بوده. صرف نظر از این مسائل، بد نیست نگاهی به انتقادات اقتصادی که به افزایش جمعیت وارد میشه بندازیم. مخالفین افزایش جمعیت اعتقاد دارن که افزایش جمعیت حداقل در کوتاه مدت و میان مدت باعث تشدید مشکلات اقتصادی مثل تورم و بیکاری میشه. اونا معتقدن که کشورهای توسعه یافته با کنترل نرخ رشد جمعیتشون تونستن به رشد اقتصادی برسن. عده دیگه از کارشناسان علل خصوص از جماعت زنان که طرفدار حضور زنان در جامعه و مشارکت اونها در فعالیت‌های تولیدی و خدماتی هستند، معتقدند با افزایش میزان باروری این مشارکت‌ها کاهش پیدا می‌کنه. البته جدای از درست و غلط بودن این حرفا، نباید از این بگذریم که کشور ما در یک منطقه خشک و نیمه خشک قرار داره و از نظر جغرافیایی جزو کشورهای کم آب محسوب میشه و با مشکلاتی از جمله بحران آب روبروه. برای اینکه برچسب یک طرفه به قاضی رفتن نخوریم، برای بررسی نظرات کارشناسی ابتدا از تئوری‌های اقتصادی مطرح مخالف افزایش جمعیت شروع می‌کنیم و بعداً به نظرات دیگر می‌رسیم. در بین اقتصاددانان مالتوس مشهورترین نظریات رو داره. معتقده اگر جمعیت افزایش پیدا بکنه، در صورت عدم پیشگیری معیشت انسان‌ها به مخاطره می‌افته. دولت‌ها برای جلوگیری از این بحران باید برای ازدواج فقرا محدودیت قائل بشن. البته بین خودمون باشه که با رشد تکنولوژی تولید، اصلی ترین دلیل اون برای مخالفت با زیاد جمعیت یعنی محدودیت تولید مواد غذایی خود به خود از بین رفته و منتقدین اون معتقدن که او به جای حل مسئله شمشیر رو به از بین بردن اون برداشته. اون باید ریشه مشکلات جامعهش رو در بی‌عدالتی‌های اجتماعی و نبود یا کمبود نهادهای اصلاح‌گرایانه در جامعه و ضعف‌های ساختاری حکومت انگلستان جستجو می‌کرد و مدت‌ها آدرس غلط به بندگان خدا نمی‌داد. با وجود اینکه رشد اقتصاد خط بطلانی بر ایده اصلی مالتوس کشید، اما مخالفین افزایش جمعیت در دوره‌های بعد انتقاداتی از قبیل محدودیت منابع طبیعی، آلودگی و تخریب محیط زیست و محدودیت فعالیت‌های تولیدی خانوار رو بیان کردند که ما
البته ما که نه، اقتصاددانا اینجا به تک تک این انتقادها پاسخ میدن. اقتصاددانا در جواب به شبهه محدودیت منابع طبیعی توجه به سطح پیشرفت تکنولوژیک و ساختار اقتصاد هر کشور رو بیان کردن. اونا در پاسخ به ملاحظات نئومالتوسیان ها درباره محیط زیست میگن طبیعت به صورت اولیه و دست نخورده اون اصلا محیط مناسبی برای زندگی انسان نبوده و میزان مرگ و میر بسیار بالای کودکان و بزرگسالان و میانگین عمر بسیار کوتاه انسان‌ها در تاریخ ماقبل صنعتی بشر به خاطر همین بوده. اقتصاددانان در جواب اینکه فرزندان زیاد باعث کم شدن فعالیت‌های تولیدی خارج از خانه مخصوصا برای خانم‌ها میشه، با اشاره به تئوری‌های اقتصاد خرد در تعیین اندازه خانوار نشون میدن که اگر هزینه فرصت بزرگ کردن فرزندان زیاد باشه، به طور منطقی والدین از داشتن فرزندان زیاد اجتناب میکنن، البته اگر کسی اونها رو مجبور به آوردن بچه نکرده باشه. انتقاد دیگه نئومالتوسیان ها افزایش جمعیت مشکل کمبود پسنداز و سرمایه‌گذاری لازم برای حفظ سطح زندگی موجود برای جمعیت رو به رشد، زیرا تشکیل نشدن سرمایه کافی به معنی بهره‌وری پایین و از بین رفتن امکانات رشد اقتصادیه. البته سایمون کوزنس طی تحقیقاتی به این نتیجه میرسه که انباشت سرمایه سهم اندکی در توسعه اقتصادی غرب داشته. پل ساموئلسون برنده جایزه نوبل اقتصاد در سال 1970 میلادی در مقاله اثبات کرد که بهترین عامل تحرک و تکامل اقتصاد نرخ باربری انسانیه. ادموند فلپس عضو برجسته انجمن اقتصاد آمریکا و برنده جایزه نوبل اقتصاد تو سال 2006 در قاعده طلایی خود کارایی نهایی سرمایه با نرخ رشد جمعیت رو برابر میدونه. به عبارت دیگه طبق این قاعده رشد اقتصادی تابع مستقیم نرخ رشد جمعیت. رابرت سولو اقتصاددان مشهور آمریکایی که تو سال 1987 موفق به دریافت جایزه نوبل شد، در نظریش بر وجود یک نرخ رشد مثبت برای جمعیت به منظور توضیح فرایند رشد اقتصادی تاکید میکنه. کنت آرو یکی دیگه از نوبلیستای اقتصاد میگه جمعیت شکلی از سرمایه است که با کنترل جمعیت رشد اقتصادی کنترل و محدود میشه. و بالاخره هرود اقتصاددان معروف انگلیسی هم رشد جمعیت رو عامل رشد طبیعی اقتصاد بیان میکنه.